در قسمت اسباب باید بفهمیم که اسباب اول علما دو قسم تقسیم کردن. یکی میگن اسباب شرعی هست. اسباب شرعی است که او چی است؟ اسباب است که الله سبحانه و تعالی او را مشروع ساخته. پس اسباب شرعی که است این توقیفی هست، فکرتان باشه. اسباب شرعی توقیفی هست. آنچه که در قرآن و سنت آمده در اسباب شرعی باید به مو توقف بکنیم و به مو اندازه که برای ما اجازه داده شده استفاده بکنیم. مثلا در شریعت گفته شده که دعا وقتی که انسان میکنه، دعا سبب بسیاری از مشکلات انسان حل میکنه. پس انسان باید دست دعا به بارگاه الله سبحانه و تعالی بلند بکنه. مثلا در نصوص آمده که سوره فاتحه سوره شفا هست. اگر یک کسی سر یک مریض با مثلا عقیده درست و عقیده کامل سر یک مریض سوره فاتحه را میخوانه و یا خود مریض خودش برای خود میخوانه، اینال شفا در سوره فاتحه هست. پس اینال ما از سوره فاتحه میشه که سر مریض بخوانیم. یا مثلا سوره قل اعوذ برب الفلق و سوره قل اعوذ برب الناس برای دفع اینمی سحر و جادو هست. کس عقیده داشته باشه یا خودش یا کس دیگه بالایش بخوانه، پس این برش فایده میکنه. اینال اما بعضی فالبینا و جادوگرا و ترا که هستن هر آیت صاحب برای یک مرض جور کردن و صاحب مثل که قرآن شریف فقط کتاب تعویض است و کتاب جادو هست، از دل خود هر چیزها را جور کرده رفتن. این غلط است. بلکه اسباب وقتی که شرعی میگیم او باید مطابق اونم قسمی که نص آمده مطابق از او عمل میکنیم. مثلا چشم زدگی است، بله هست. یک کسی که چشم زده شده باشه چی است؟ آیت شریف است و یکاد الذین کفروا لا یزلقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر و یقولون انه لمجنون و ما هو الا ذکر للعالمین. این آیت شریفه میخوانم. به این شکل یا مثلا ما شما میفهمیم که ایمان و اسلام سبب رفتن انسان به جنت است. ایمان و اسلام سبب یا وسیله رفتن انسان به جنت است.